اینک میخواهم برای مادرم یک سرسخن برایتان بگویم که این حکایت در زندگی من رخ داده است. یک روز مادرم مرا خوابانیده خود به کجای رفت. من خواب رفتم و چند لحظه پس از خوابم بیدار شدم. دیدم که مادرم در بالای سرم نشسته غمگین است و من به مادرم گفتم مادر جان شما چرا غمگینید؟ مادرم گفت دخترم تو خوب هستی؟ من یک خواب بد دیدم، سخت خواطر شده به نزد تو آمدم. و مادرم گفتم مادر جان شما چی خواب دیدید؟ هیچ کار نمیکند، مرا بینید اما من خیلی خوب هستم. مادرم به من گفتن دخترم تو یک و یگانه من هستی. و مادرم مرا سخت به آغوش گرفت. من از این رو خیلی خوشحال شدم که این خیلی مادر زیبا و مهربانی دارم. شعر میخواهم که خودم درباره مادرم ایجاد کرده ام برایتان بگویم. ایو مادر دل و جانم تو هستی، سحر خورشید تابانم تو هستی. هر آن وقته که میخندی به سویم، بهارستان و بستانم تو هستی. منم خوشبخت در این دنیا که مادر، شکرطالع خندانم تو هستی. مادری من یک زنی فرزانه است، زیری دنیای خرد دردانه است. با جمالی نوربارش مادرم، روشنی و گرم بخشی خانه است. تو مادر چشمه مهر و وفایی، تو برای همه صدق و صفایی. با آن گفتار شیرینی که داری، تمامی دردهایم را دوایی. یگانه شخص بی آزار مادر، دل از مهر ما سرشار مادر. شبانگه در سر گهواره طفل، که باشد تا سحر بیدار مادر. مادر فرزند را با عذاب و مشقت‌های زیاد به وایه می‌رساند. شب تا روز، روز تا بیگاه در سر گوهره نشسته فرزند را نوازش می‌کند. مادر با یک دست گوهره را و با دستی دیگر سیاره را تکان می‌دهد. مادر چشمه جاودانی حیات است. به نورش گرچه این خورشید خاور، فرا گیرد جهان را سراسر. نمی گردد ولیکن آن برابر، به این پرقوت و با مهر مادر. فقط مادر به هر گرما و سرما، همیشه بر سر گوهره ای ما. نکردم نیژه ته بنشسته شبها، کلان کرد او چو جان بگرفته در بر. وجودش چون به فرزند از پیوند، ورا خواند به خود جان و جگربند. اگر خال خرد در پای فرزند، دل مادر شود محزون و مقرر. برای فکر یادی پر امیدش، برای حرمت موی سفیدش. به جان هم خدمت و حرمت کندش، نباشد تا که چشمش هیچگه تر. مادر مادر قدر تو بالا باشد، صد مهر و وفا در دل تو جا باشد. هر کس که به قدر شیر پاکت نرسد، سوگند به خدا خار دو دنیا باشد. مادر فرشته هر یک ما و شما می باشد. مادر هست تا که ما هستیم و حیات هست. و نورش گرچه این خورشید خاور، فرا گیرد جهان را سراسر. نمی گردد ولیکن آن برابر، با این پرقوتی با مهر مادر. فقط مادر به هر گرما و سرما، همیشه بر سر گوهره ما. نکرده میژه ته بنشسته شبها، کلان کرد او چو جان بگرفته در بر. وجودش چون به فرزند است پیوند، ورا خواند به خود جان و جگر بند. اگر خار خلد بر پای فرزند، دل مادر شود محزون مقرر. برای فکر و یاد پر امیدش، برای حرمت موی سفیدش. به جان هم حرمت و عزت کندش،
نباشد تا که چشمش هیچ گهتر. بنو دیدگان تو دلم گم زن چو مادر، شبانگه که بابا گردون چی تو همه جد چشمه با چشم مهربان تو دلم گم زن مادر. به هر محفل سخن گویم صدا ترشد به گوش، به آهنگ بیان تو دلم گم زن مادر. در بهاران عیدی مادر می شود، دیده و دلها منور می شود. حسن ناتکراری فصل نوبهار با نگاهی زن برابر می شود. از فروغ چشم مادرهای ما تاجیکستان همچو اختر می شود. از همین مادر به دنیا رهنما بس بزرگانی دلاور می شود. بهر فرزند عالمی بختی بلند با دعای دستی مادر می شود. در ره تصویری حسن مادران جمله فرزندش سخنور می شود. مادر نور است که راه زندگی را روشن می کند. تو دلی گرمی جان منی مادری من، هیچ چیز در دنیا به مهر مادر برابر نیست. مادر بهشت روی زمین است، رحمت برای همه رنج و دعاهایت مادر عزیز. به نورش گرچه این خورشید خاور فرا گیرد جهان را سراسر، نمی گردد ولیکن آن برابر به این پرقوتی با مهر مادر. فقط مادر به هر گرما و سرما نکرده میژه ته بنشسته شبها. کلام کرد او چو جام بگرفته در بر، وجودش چون به فرزند است پیوند. ورا خواند به خود جان و جگربند، اگر خول خلد بر پای فرزند دل مادر شود محزون مقرر. برای فکر و یاد پر امیدش، برای حرمت موی سفیدش و جان هم خدمت و حرمت کنیدش، نباشد تا که چشمش هیچ گهتر.